تو این ویدیو قراره که عمو تزار رو ببینیم، اولین ادیتور چنلمو ببینم و با هم بریم شمال و لوکیشن انسان در مقابل طبیعت رو چک کنیم. بعدیم تو مرکز کرج حدس بزنید که کی رو دیدیم. عمو تزار گل. عمو تزار بزن قدش. تو خوشگل منی. چرا آهنگ رستوران انگلیسیه و نمیفهمم تو کرجیم. آره آهنگ سرود ملی باشه خیلی واقعا. امروز صبحم رفته بودیم یه قهوه خونه ای از اونها که دو تا میز میزن رو به رو هم میشینن. سمت شاین ویلا بودیم. بعد هر کی می اومد اینجا یا 4 نفر رو زده بود یا به یه نفر تجاوز کرد. من ایران اومدم، عمو تزار، سامیک و خیلی از یوتیوبرها که حالا باشون ویدیو هم گرفتن اینقدر هوای منو داشتن که نگو. خیلی باورآمد. دم همشون گرم. تا سالاد سزار با عمو تزار. ما غذامون هم این پشت خوردیم. ببینید که عمو تزار چی داره. یه دونه KFC T9. من برای بار اول تو زندگیم KFC دیدم. باور می‌کنی KFC تا حالا ندیده بودم؟ KFC که میدونی مخففش چیه؟ نه. کرج موتور کمپانی. عمو تزار بی پشتشو بهم نشون بده. کرجی‌ها همه چیزو زدن به اسمش. کرج اوشاخلاری. عمو تزار پشتشو بهم نشون میدی؟ کلید شبیه باک موتوره ولی باحاله. خواهی من فشار بدم؟ ماشین رو نو خریدی دیگه. اینو خودم انداختم. روش نیست داداش. این روش نیست. تعجب کردم آره. وا چه داریم اینجا. اما این چیه؟ داداش اینا رو من گرفتم واسه گربم خونه درست کنم. جدی؟ اینا برا من یه کاربرد دیگه داره. غذای گربه است. حمایتی ها. تو ماشین گربه گرسنه میبینم میرم بهش چکر. این واسه گربه است، اینم واسه سگ. دمت گرم واقعا. شما با حیوانات مهربون باشید. منم از وقتی که اومدم ایران متوجه این شدم که واقعا مردم هوای حیونا رو خیلی بیشتر دارن. خیلی انرژی گرفتم از این کار. واه. عمو تزار گازشو بگی بریم که دیگه دارم یخ میزنم. کرجم سرد شده. سالاد سیر داشت دهنم کلا بو سیر گرفته. برای بار اول تو زندگیم سیر خوردم. بعد از 5 سال اولین ادیتورمو دیدم. روزبه چطوری؟ بچه‌ها من با روزبه یوتیوب شروع کردم. اول ویدیو که ادیت زدی چی بود؟ سالن بدنسازی شخصی. اونو برداشتم بیننده ها نمیشناسن. بعدش هم کاماروه. یه دونه کامارو بود. اونم روزبه ادیت زده بود. روزبه الان چه حسی داری من از نزدیک؟ خیلی خوشحالم. آجی تو پلترم نه؟ آره هیکلم چطوریه؟ من گوشتی هم با همش ماهیچه است. همین الان بچه‌ها با روزبه اینجا پمپ بنزین بود تو راه شمال رفتیم اونجا شاشیدیم. شاشی 5 تومن. نظرت راجع به این تورم چیه؟ خیلی گرونه. دو تا شاش 10 تومن. یا آب معدنیه دیگه 10 تومن. کلا شهرک پردیس و خیلی جای اطراف تهران جون گرفتن. قدیما فقط یه روستا بودن، خیلی کوچیک بودن. اینم از استاندارد ماشین ایرانی. خدایا من چی بگم؟ خدا کنه سرنشیناش سالم از این تصادف اومده باشن بیرون. ولی صحنه جالبی هم بود. یه دونه نیسان یا نیسان گاوی داشت 200 رو میکشه. بچه‌ها من این چراغ قوه همراهم هست. بعد هر ماشینی که اذیتمون میکنه ما هم به این شکل اذیتش میکنیم. خیلی باحاله. خیلی هم نورش خوبه. ببینید یه بار یه کامیونی لاین چپو گرفته بود. یه بار که نور بالا براش زدیم پشتش هم پروژکتور نصب کرده بود. یه بار که ما نور بالا براش زدیم کوریمون کرد. از اون موقع بعد این ایده زد به ذهنم. الان اومدیم خونه یه دوست خوبمون به اسم آقا پدرام. سلام آقا پدرام. سلام ارادت. قربونت برم. آقا پدرام یکی از خوبای شماله. کلکسیونشو ببینید چقدر قشنگه. آقا پدرام شغل شما چی بود؟ من قبلا که بازار بودم و الان لیدر حیات وحش و همیار محیط زیست هستم. همیار محیط زیست. جالبیش به اینه که شکارچی هم نیست ولی این همه چیز داره تو خونه. میشه برامون توضیح بدی مثلا این چیه؟ این جمجمه گرازه. این برای گرازه؟ شاید من فکر کردم برای شتره. جدی میگم خیلی بزرگه. و این با این بیل‌هاش زمینا رو میکنه برای کندن مثلا چیزای داخل خاک اونا رو در میاره. اینم بعد برای گوزن باشه. از اینا منم دارم. این برای جوجه تیغیه. اینا رو از کجا پیدا کردی؟ اینا ببین جنازه های حیواناتی که تو حیات وحش می‌دیدم و ازشون مثلا ور می‌داشتن. شاخو که به هر سال شاخاشون رو میندازن. آره. اینم دندون گرازه که گراز بالغی. این یعنی اینجا قرار میگیره. فک پایینشه. فک پایین دندونش میاد بالا. ایول. جالبش اینه که آقا پدرام میگم اصلا شکارچی نیست. من تعجب کردم. من اول فکر کردم خیلی شکارچیه ولی همه رو از تو طبیعت پیدا کرده. وای این لیوانا. آقا پدرام اینا رو من توی سوئد هم زیاد دیدم. طبیعت گردای حرفه‌ای همراهشون میبرن به کمربند و از آب رودخونه‌ها تغذیه میکنن. اصلا خیلی این باحاله. دیگه آب نمیبرن همراه خودشون. دیگه چی داریم آقا پدرام؟ اینجا شاخهای قوش هست. این قوچ کوچیکه. این قوش تقریبا 3 ساله است. بندایی که داره 1 2 3 سالش مشخص میشه. این قوچ اینم کوچیکه دیگه. اون قوچ خیلی کوچیکه. این هنوز موهاش هم روشه. آره. اینا رو اصولا پلنگ میگیره. تومه پلنگ که میشن ما کله هاشو مثلا پیدا میکنیم زمانی که تو پارک‌های مختلف میریم. این کله هاشون رو داریم. بعد توی این منطقه که شما هستید پلنگ هم دیدی تا الان؟ بله فیلم هم ازش گرفتیم. جدی؟ آره. زیاد هم دیدی؟ آره پلنگ زیاد. نه خیلی زیاد نه ولی خرس زیاد دیدیم. پلنگ و حیوان زرنگی کم میشه دیدش. عالی. این پشت سریتون چیه؟ چقدر هم بزرگه؟ اینو کل یا پازن بهش میگن. اوکی.
آره بعد اینم تومه پلنگ شده برای منطقه سمت بعد خودتون پیداش کردید؟ اینو خودمون پیداش کردیم. اونم قوچه؟ اون شاخه قوچ اوریال هست، یکی از قوچهای زیبای ایرانه. واقعا خیلی حال کردم با این کلکسیون اینجا. اینا رو هم از دریای خزر دارید. اینا برای دریای جنوب یادگار دریای جنوب هست. عالی. خیلی باحاله. بعد من حال کردم آدم هم میتونه طبیعت دوست باشه، هم یک کلکسیون اینجوری داشته باشه به عنوان یادگاری. آقا دمت گرم. خیلی حال کردم. عشق من عزیزم. آخرین نوشیدنی قبل از یک کوهنوردی خفن. اینم از مسیری که ما باید پشت سر بذاریم تا برسیم به محل برگزاری چالش. کلا سربالاییه. الان قشنگ بیش از 20 دقیقه است که ما با ماشین فقط داریم میریم تو سربالایی و سمت راست رو ببینید. توی لنز هر کاری که میکنم معلوم نیست ولی خیلی شیوه بدی داره. یکی از جاهای خیلی خطرناک جاهای بکر طبیعت ایرانه که فقط کسای امثال آقا پدرام چون که بومی اینجا هستن از اینجا خبر دارن و از درصد کم آشغالی اینجا میتونیم بفهمیم که چقدر این طبیعت بکره. یعنی اگه توریست یا آدمای معمولی هم اینجا می اومدن پر از آشغال میشد اینجا متاسفانه. دیگه مسیر آسفالتیمون هم تموم شد و حتی خوردیم به مسیر خاکی. به نظر راه رو بستن یا راه اوکی الان بازه؟ فکر کنم راهش اوکی باشه. راهش بازه ولی خب قبلا یه مدت مسیر اصلیشو بسته بودن. آره. یه کسی نتونه با ماشین بره. ولی جدیدن یه مسیر رو باز کردن که برای آتش سوزی اینا اگه انجام بشه آتش سوزی با ماشین هم بشه. آره. عجب مسیری. لیتس گو. بعد از 12 سال اومدم ایران ولی واقعا یه جنگل به این قشنگی و زیبایی ندیده بودم. گونه‌های درختی که توی جنگل‌های خودمون وجود داره رو تا حالا توی اروپا ندیده بودم. توی مسیری که داشتیم میومدیم خوردیم به یه شیب خیلی تند. واقعا توی دوربین معلوم نمیشه ولی خودتون نگاه کنید. الان جایی که من وایسادم واقعا بالا سقف ماشین دارم میبینم. حالا دوست عزیزمون آقا پدرام میخواد با رونیزش سعی کنه بره بالا. به نظرت میتونه روز به؟ من میگم کفش میگیره. بلد باشی نمیشه. چجوری میخواد بلد باشه؟ کج که نمیتونه بیاد بالا. خود سواری تکنیک داره. یا خدا جان من نگید. پشمام عجب چیزی این رونیز. حاجی چراغ من میزنه. آقا پدرام دمت گرم. من گفتم نمیای بالا. آقا دیگه رسما رفتی تو لیست فوریتای من. واقعا خیلی باحال. ما الان توی قدیمی ترین جنگل تاریخ هستیم، یعنی جنگل هیرکانی ایران. این درخت‌ها رو نگاه کنید، اینا از بس قدیمیان داخلشون موریانه زده و این درخت دیگه فکر کنم تا سال دیگه با اولین باد بیفته، چون خیلی هم بزرگه. اونم همچنین. اینا دیگه با اولین باد میافتن و متاسفانه دیگه از درون نابود شدن. ما الان نزدیک به 1 ساعته که توی مسیر هستیم ولی همچنان نرسیدیم. بریم برای ادامه مسیر. مشغول جنگل نوردی هستیم توی جنگل‌های شمال کشورمون مازندران و اسم این شهری که توش هستیم نزدیک اینجا یه شهری است. اسم اون شهر رو منطقه‌شو نمیتونم بهتون بگم ولی واقعا تیم من توی ایران بیش از 2 ماه زمان گذاشت هم توی گوگل مپ هم حضوری کلی مکان و جنگل رو گشت توی ایران و ما تونستیم بالاخره یه جا رو پیدا کنیم که واقعا بکره. بچه‌ها خدایش اینجا اصلا آدم نمیاد. اینجا قبلا خیابون بوده ولی خیابونه رو خراب کردن. این خیابونه خراب شده. فقط جنگلبانی با موتورسیکلت میاد. اونم حدس بزن چه موتوری. هوندا 125. بچه‌ها 125 از این کراس هم قوی‌تره. جایی که 125 میره بز کوهی و کراس واقعا باید رمز بزنن که وارد اونجا شن. الانم آخره پاییز همه برگا ریخته. تصور کنید که کشور ما بارون توش زیاد بیاد، همه جا سرسبز و خوشگل باشه و دقیقاً این رودخونه‌ای که این پایین هست و خشکه مثلا پر آب باشه. فکر کنم از این زیباتر دیگه طبیعت نداشته باشه. ما الان 1 ساعت داریم پیاده روی می‌کنیم. تقریبا 3 ساعت دیگه بعد پیاده روی کنیم. جلوتر هم مسیر خیلی بد میشه. اینجایی هم که داریم میریم قبلا تیم من رفته بوده. لوکیشن رو چک کرده بوده. حتی ویدیو برای من فرستاده بوده. ولی خب الان دوست دارم خودم با پای خودم برم چون که مسئولیت تمام شرکت کننده بر دوش منه. تجربه منم از تیمم بیشتره. خودم هم بعد چک کنم اوکی لوکیشن رو بدم که مثل فصل 2 سورپرایز نشیم و لوکیشنمون خیلی بد نباشه. امسال میتره کنیم. قول میدم. لوکیشن‌های سریال رو ما تونستیم مشخص کنیم. الان من خودم نزدیک یکی از این لوکیشن‌ها هستم. اینجا هیچ کس نیست. بیشتر از اینم نمیتونم توضیح بدم ولی بهتون میگم که هیچ انسان اینجا نیست. الان آقا پدرام هم پایینه. اون پایین مثل اینکه پر از ماهیه. ما می‌خوایم تست کنیم ببینیم که میتونیم اینجا ماهی بگیریم یا نه. البته بزنم بیام اینور. برای اینکه از همه لحاظ ما مطمئن بشیم الان آقا پدرام خودش داره تور رو آماده میکنه. تور رو میندازه تو آب و بعد ببینیم که واقعا میتونیم اینجا ماهی بگیریم یا نه. اگر ما تونستیم ماهی بگیریم چون دقیقاً همین تور رو به شرکت کننده ها میدیم. پس شرکت
کننده ها میتونن. اگر ما نتونستیم ماهی بگیریم پس مجبوریم دوباره یه چند هفته وقت بذاریم و یه لوکیشن جدید برای شرکت کننده ها پیدا کنیم. البته امیدوارم که این اتفاق نیفته. آقا پدرام مشغول آماده کردن تور برای ماهیگیری و این پایینم پر از ماهیه. نمیدونم معلومه یا نه. یه ذره دارن تکون میخورن. اینجا دقیقاً کوچیکن ولی دقیقاً زیر سنگن. الانم هوا خیلی سرده، ماهیا سعی میکنن برن توی عمق چون که توی عمق یکم گرم‌تره. شرکت کننده هم حتما باید سعی کنن که توی آبای عمیق‌تر این رودخونه ماهی بگیرن. بچه‌ها یه گلم دقیقاً همینجاست. می‌بینید چند تا ماهیه. سعی کن. فرار کردن. ببینم گرفتی چیزی؟ گرفت؟ چند تا؟ یه دونه تونستی بگیری نه؟ حالی یس! خیلی ما هم تیم خوبی بودیم. ما اومدم توی ارتفاع، اینجا راه داره. از بالا آمار میدادم آقا پدرام تور انداخت گرفت، ولی خیلی راحت هم گرفت. خیلی راحت. ما الان سرجم 10 دقیقه اینجاییم. یکی دیگه هم افتاده 2 تا گرفته. این به این معنیه که شرکت کننده ماهی هم میتونن بگیرن. خدا رو شکر. ولی قلاب دیگه جواب نیست. بعد بهشون حتما تور بدم. بدون تور نمیشه. مسیر پایین اومدن از اون بالا خیلی سخته. الان منو نگاه کنید. کلی تره درخت بوسیده اینجا من شکوندم تا برسم به این پایین و هنوزم نرسیدم. اینا رو بعد بزنیم کنار رو بریم به سمت جلو. ولی خب شدنی اگه بچه‌ها سوسول بازی در نیارن هیچ کاری نداره. راحت از پس این چالش برمیاد. البته تو این منطقه پر از مارم هست که بچه‌ها بعد احتیاط کنن. بزن قدش خودش. بهترین هم تیمی. چند تا گرفتیم؟ 3 تا. هنوزم زنده. این هنوز زنده است. جان سلام علیکم. ببخشید دیگه گرفتیمت. بچه ما اینا رو اصلا هدر نمیدیم. امروز قراره که اینا رو بخوریمشون. این ازش خونم اومده بیهوشش کردی. 3 تا گرفتیم. ما 4 نفریم. آقا پدرام حتی بیشتر هم گرفت. ولی ماهیای ریز از لای تور در میرن. فقط تونست این 3 تا درشتر رو بگیره. آقا پدرام الان سایز این ماهیا اوکی برای خوردن؟ 100%. اینا انقدرم چربیشون بالاست. یکی رو میخوری قشنگ 2 ساعت نگه میده. 2-3 ساعت. یعنی سیر ویتامین خاصه. خیلی هم خوشمزه است. اینا بعد چقدر باشن سایزشون که بشه خورد؟ ببین اینا اصلا یه وجب قابل خوراکی ان دیگه. از این سایز و یه هوا از این سایز بزرگتر داره. دیگه بزرگتر نداره خیلی. ما باید حتما به بچه‌ها یاد بدیم ماهی که حامل است و دوباره بنازن توی آب. سیر یک وجب باشه بعد بنازنش توی آب. نباید بخورنش که این کار اصلا قشنگ نیست. ولی اینم در نظر بگیرید که مثلا ما الان اگه یه خرگوش شکار می‌کردیم، خب یه خرگوش نهایتاً در سال بتونه 12-13 تا بچه بیاره. ولی ماهی یک بار تخم گذاری میکنه، چند هزار تخم میذاره توی آب. اگه یه ماهی رو شکار کنی نسلشون به هیچ عنوان منقرض نمیشه. بهترین شکار هم میتونه ماهی باشه. پدرام تو رو دوباره انداخت. ببینم چیزی گرفتی ولی ندیدی انداختی نه؟ به شاخه گیر کرد باز نشد. سخته خودش هم داره. این مدل توری که آقا پدرام داره واقعا آموزش میخواد. خیلی پرتابش سخته. ولی ما به بچه‌ها تور ثابت هم میتونیم بدیم که تور ثابت بذارن و به اندازه نیازشون بتونن ماهی بگیرن. اینم نباید فراموش کنیم که همچنان انسان در مقابل طبیعت یه چالش خیلی سخته. سخت‌ترین چالش یوتیوب فارسیه. اصلا یه چالش با خود انسان با خودشه که ببینی مرزت کجاست. چه کارهایی تو بدترین شرایط از پست برمیاد، توی تشنگی، توی گرسنگی. تا حد ممکن باید این چالش رو براشون سخت کنیم. واسه همین تور ثابت رو من فکر نکنم موافقش باشم. به نظرم همین تور رو بهشون بدیم که یه ذره کارشون سخت باشه اوکیه. الان آقا پدرام با اولین پرتاب 3 تا ماهی گرفت دیگه. میدونستی تو این 6 روزی که بچه‌ها اینجان اگه روز سوم 3 تا ماهی بگیرن راحت 6 روز رو میتونن بگذرونن. ماهی بسیار چرب و خوشمزه ایه. آره. به راحتی به قول گفتنی که جلوی شکمون واقعا سیر بدون روغن و نمک و فلفل به نظر چه طعمی داره؟ سرخ بشه خب خوشمزه تر میشه ولی میتونن تو داخل سیخ بزنن کبابش کنن. آره اینم میشه خیلی خوشمزه تر. یعنی که خب روز نمک نباشه زیادی خوشمزه نیست ولی خب خیلی خود ماهیش اصلا بو نمیده، طعمش هم فوق العاده است. عالی. دست در نکنه. به اینم از ماهیمون که مسعود داداشم داره پاکش میکنه در کنار آتیش با روزبه تو سربازی میری نه؟ آره. بچه‌ها روزبه سربازی میره. الان 1 سالو فکر کنم 10 ماه برای من ادیت نزده. خجالت بکش. ببخشید. واقعا خجالت بکش. چند وقت دیگه تمومی؟ یه ماه دیگه. چند روز مرخصی گرفتی این سری؟ یه هفته مرخصی ولی فکرشو می‌کردی پارشی برای شمالی قد سخت باشه؟ خیلی هم خوش گذشت. جدی؟ الان مسیر برگشت قشنگ 2 ساعت سربالاییه. کمتر 1.5 ساعت. پاره میشه. آقا ولی خیلی حال میده. اینم از آت آشغالای ما، یعنی وسیله هامونه. همه آشغالامون هم همراه خودمون میبریم. الان دارم میرم بالا. بقیه لوکیشن ها رو هم اوکی کنیم و رد پای حیوان اینجا دیدیم. اینجا هست این پنجه نمیدونم. این منطقه که گرگ نداره، خرس و پلنگ داره ولی سایز این به شغال یا کفتار اینا میرسه. اینم باید برای گراز باشه. اینم همچنین. احتمال زیاد چند تا گراز بودن که از اینجا رفتن بالا و این راه رو اصلا انسان نساخته. این مسیری که اینجا میبینید به خاطر بارش زیاد بارون بوده. مسیر آب در است. بارون زیاد باریده و یه همچین مسیری
اینجا درست شده. آره دقیقاً اینجا هم رد پای حیوانه. اینجا هم دستیشون انجام دادن، رفتن تو جنگل. قشنگ مسیرش معلومه. فکر کنم بکرترین طبیعت ایران رو نشون دادم. البته فعلا بهتون نمیگم کجاست، چون که میترسم محلش رو لو بدم و سال دیگه یا 2 سال دیگه اومدم اینجا ببینم اینجا پر از آشغاله. من این رد پای اینجا پیدا کردم، ولی رد پای گرازه، چون که سم داره. یکی هم اینجاست، خیلی هم بزرگه. بعد اینجا هم هست. و این لوکیشن رو من از توی آلمان پیدا کردم. بچه‌ها رو فرستادیم اینجا چک کنن. البته 6 7 تا پیدا کرده بودم. همه رو بچه‌ها چک کردن که بهترینشون همین لوکیشن بود. دست آقا پدرو هم درد نکنه. کلاً خیلی کمکمون کرد برای این لوکیشن. انسان در مقابل طبیعت فصل 3 توی ایران برگزار میشه. یس یس یس. این قیافه یه مرد خسته است. ما دیشب رسیدیم شمال، شب یه 4-5 ساعت خوابیدیم. امروز از صبح زود دنبال لوکیشن برای فصل جدید بودیم، برای فصل 3 انسان در مقابل طبیعت تا الان. و الان هم تو راه تهرانیم. فکر کنم ساعت 3-4 نصف شب برسیم تهران. بریم الان یه دونه کافه خوشمزه بزنیم. روزبه تو خسته ای؟ آره. بچا روزبه سرباز بدنش آماده است، مثل اسب کورو میومد بالا. آره. جدی میگم. اسب یا خر اگه اونجا بود خسته‌اش میشد، این بشر خسته‌اش نشد. به به. آقا از این مغازه اصلا توی آلمان نیست. خیلی باحال. کارخانه کلوچه و کوکی، کاوه شامپو، نادری، کلوچه نادری. به به. از این فروشگاه رنگی منگی خوشگل وسط راه. نیسان گاوی ماشین مورد علاقه من. وای عمو ببین بیماری پوستی داره بنده خدا. دلم به حالش سوخت. ولی خداییش آدمای ایران خیلی دیگه به سگا میرسن. قدیم سگ اینجوری دم در مغازه نمیومد، همه میترسیدن، فکر میکردن حمله میکرد. ولی جدیدن واقعا خیلی به سگا میرسن و دم مردممون گرم. خیلی پیشرفت کردن، خیلی بهتر شدن. به به کلوچه نادری. آقا خیلی من این کلوچه رو دوست دارم، خیلی خفنه.